آیا زمانی که پهلوی و ایران اینترنشنال فراخوان حضور میلیونی به مردم ایران دادند از کشتار فجیع و قتل عام مردم در روزهای پنجشنبه و جمعه اطلاع داشتند؟ چطور دستگاه سرکوبی که این همه ریزش کرده بود و به گفته آقایان فرو پاشیده بود تونست چنین قتل عام فجیعی رو سازمان بده؟ چرا پهلوی به ایران باز نگشت؟ و البته خیلی ها این روزها میگویند شاید این جمعه بیاید. گزارش مرکز راهبردی خبرگزاری تصنیم وابسته به سپاه پاسداران چگونه به نجات پهلوی آمد. شادی امین هستم و در این برنامه ولتاژ به این سوالات و بسیاری سوالات دیگه پاسخ میدم. این برنامه حاصل تحقیقی است که در مورد پوشش خبری تلویزیون ایران اینترنشنال و من و تو در فاصله روزهای 16 دی تا 23 دی صورت گرفته. یعنی هفته سرنوشت سازی که در اون بزرگترین قتل عام تاریخ ایران صورت گرفت. اهمیت این مسئله از اون جایی است که در این هفته اینترنت قطع بوده و تنها کانال ارتباط مردم با دنیای خارج این رسانه ها بودن. دوستانی که برای اولین بار هست به کانال تشریف میارن لطفاً کانال رو سابسکرایب بکنن. اگه برنامه رو دوست داشتین برای دوستان آشنایتون بفرستین و همونطور که میدونین با توجه به وضعیت اینترنت در ایران و بی‌ثبات بودن تداوم این ارتباط ما تمام تلاشمون رو میکنیم که برنامه ولتاژ رو از کانال ماهواره تا جایی که میتونیم به خونه های مردم ببریم. برای این هم نیاز به حمایت مالی شماست. کسانی که این امکان رو دارن خواهش میکنم که دکمه جوین رو پایین این صفحه بزنن و تا حدی که میتونن ماهانه برای پیشبرد این امر کمک بکنن. قدردان کسانی هستم که این کار رو کردن و حمایت و پشتیبانی خودشون رو از ولتاژ دریغ نکردن. از روز 7 دی ماه اعتصاب بازاریان شروع شده و به ترتیب مردم بیشتری به این اعتراضات میپیوندند و هر روز ابعاد این اعتراضات گسترش پیدا میکنه. به جز در ملکشاهی که نیروی سرکوب دست به کشتار زده، در بقیه جاها تیراندازی‌های پراکنده و شلیک گاز اشک‌آور مشاهده شده. در روز 16 دی ماه از صبح روزنامه‌نگاران فعالین سیاسی کرد در واقع خبری رو منتشر میکنن غیر رسمی مبنی بر اینکه سازمان‌های کرد فراخوان اعتصاب در شهرهای کردستان رو میدن. از ساعت 5-7 سازمان کردستان، احزاب کردستان که در یک تشکلی به نام مرکز گفتگو گرد اومدن فراخوان اعتصاب برای شهرهای کردستان رو میدن. 2 ساعت بعد رضا پهلوی به قول خودش اولین فراخوان خودش رو اعلام میکنه که این جمعه و پنجشنبه 18 و 19 دی ماه را سر ساعت 8 شب همگی چه در خیابان‌ها یا حتی از منازل خودتون شروع به شعار سر دادن بکنید. چرا 8 شب؟ نمیدونیم، در صورت که مردم تمام این روزها در روز هم تو خیابون‌ها هستن. به جای اینکه بیاد و از این فراخوان حمایت بکنه، فراخوانی که نشون میداد که دارن مناطق دیگه ایران به این اعتراضات میپیوندن و این اعتراضات رو تقویت میکنن، دارن تشکل‌های کارگری، فرهنگیان، معلمان، کانون نویسندگان، دانشجویان همه دارن به این اعتراضات میپیوندن. و در چنین شرایطی به جای دفاع از فراخوان این احزاب، فراخوان جداگانه خودش رو فردی منتشر کرد و دعوت که مردم به خیابون‌ها بیان. روز چهارشنبه 17 دی تلویزیون ایران اینترنشنال پیامی از رضا پهلوی پخش میکنه خطاب به نیروهای انتظامی که در اونجا میگه که 6 ماه پیش پلتفرم همکاری ملی را به عنوان کانال امن اعلام وفاداری به مردم برای شما ایجاد کردم. هزاران تن از شما در آن ثبت نام کردید. اینک با آغاز دوباره خیزش ملی ایران و حجم بالای درخواست‌های جدید این پلتفرم ارتقا پیدا کرده تا اطمینان حاصل شود که هر یک از شما پاسخ فوری دریافت می‌کنید. در حال حاضر همچنان تنها راه امن ثبت نام اسکن کردن QR کد در زمان پخش زنده از تلویزیون ایران اینترنشنال است. در همون روز 17 دی ماه ایران اینترنشنال پیام دیگری از رضا پهلوی رو خطاب به مردم ایران پخش میکنه که در اون میگه که گزارشاتی به ما رسیده که رژیم سخت ترسیده و تلاش دارد تا بار دیگر اینترنت را قطع بکنه.
البته بدانید که ارتباط ما قطع نخواهد شد، چه از طریق صدها هزار دستگاه استارلینک که در ایران هست و یا از طریق شبکه ایران اینترنشنال و منوتو. اما اگر این رژیم اشتباه رو بکند که اینترنت را قطع بکند، این خودش فراخوان دیگری است برای ادامه حضور و تسخیر خیابان‌ها و از این طریق بیخ دیگری را به تابوت رژیم خواهید کوبید. در روز پنجشنبه 18 دی ماه ما شاهدیم که در 50 شهر کردستان همه کسبه تعطیل کردن، همه شهرها در اعتصابه و این نشون میده که موضوع تحزب و حضور سازمان هایی که سابقه مبارزاتی دارن، ریشه مردمی دارن، چقدر مهم هست در رهبری یک حرکت سیاسی و چقدر میتونه وحدت و همبستگی اون مردم رو تقویت بکنه. از حوالی 8 شب که همزمان هست با فراخوانی که رضا پهلوی داده، میبینیم که در بعضی جاها اینترنت ضعیف هستش، مردم اما در خیابون ها هستن، عده زیادی به این حرکت پیوستن و البته دائم ایران اینترنشنال داره صحبت از در تمام بحثاشون صحبت از این میکنن که ناجی داره میاد، کمک در راه هست و ترامپ به حرفش وفادار میمونه. آنچه که در تصاویر این روز میبینیم، مردم خیلی سرحال، بچه رو دوششون، کسی دیگه با ویلچر رفته تو خیابون، زن حامله راحت میره تو خیابون برای اینکه فکر میکنه در این فضای مسالمت آمیزی داره اعتراضشو میکنه. جمهوری اسلامی هم وحشی هست، حمله میکنه به تظاهرات و غیره، ولی به هر شکل راه فراری هست برای آدم توی اون وضعیت و کسی انتظار چنین جنایتی و چنین وحشیگری از جمهوری اسلامی هنوز نداره و ندیده. شب مردم در خیابونن، اینترنت ها قطع میشه در برخی از مناطق. برای مثال در رشت کشتار مهیب بازار رو که تاکنون میدونیم حدود 800 نفر احتمالاً درش کشته شدن، به قتل رسیدن، اما در میدان دیگری در همون شهر، در میدان استاد معین، مردم داشتن جشن میگرفتن و شیرینی پخش میکردن. یعنی فکر میکنن داره این اعتراضات به جایی میرسه و به فروپاشی جمهوری اسلامی یا سرنگونیش منجر میشه. چنین اختلافی به دلیل عدم داشتن اطلاع از همدیگه، به دلیل قطعی ارتباط بین مردم ایران، باعث میشه که در بسیاری از جاها از کشتاری که در بغل دستشون در شهر بغل دست یا در میدان دیگری داره صورت میگیره مردم مطلع نشن. آنچه که جمهوری اسلامی کرد به این ترتیب تونست نیروهای سرکوبش رو در هر جایی که میخواد به کار بگیره و به جای دیگری منتقل بکنه، در عدم آگاهی مردم که حتی متوجه نشن چنین اتفاقی داره میفته که بتونن خیابونها رو ببندن یا کارهای دیگری بکنن. در تاریکی مطلق داره یک جنایت وسیع آغاز میشه. تا ساعت 10:30 دیگه اینترنت کامل قطع میشه، ارتباطات با دنیای خارج کامل قطع میشه و این وضعیت در کادر درمان هم تأثیر گذاشته بوده. یعنی با سیل آسیب دیدگان و مجروحین به این بیمارستان ها، حتی کادر پزشکی نمیتونسته پزشکای کشیک رو خبر بکنه که بتونن بیان سر کار، برای اینکه این تلفن ها هم قطع بوده. ما در یه همچین شرایطی مردم دارن پنجشنبه شب رو تجربه میکنن. در بعضی جاها کشتار با سلاح جنگی به طرف تظاهر کنندگان، تیر خلاص زدن به مجروحین در کوچه ها و خیابونهای شهرها و راه انداختن حمام خون در بسیاری از شهرها. ولی ما میبینیم که تلویزیون منوتو و ایران اینترنشنال همچنان فیلم هایی که جاوید شاه میگن و پهلوی برمیگرده میگن دائم نمایش داده میشه و دائم داره این امید بازنشر میشه که ناجی در راه و پرزیدنت ترامپ صدای شما رو شنیده. به عنوان تنها صدا پیام‌های رضا پهلوی، مصاحبه‌ای در حمایت از او، دیدارهاش، قراره بره مارالاگو، قراره با ترامپ دیدار داشته باشه، کاخ سفید قراره دعوتش کنه. از پنجشنبه شب دیگه هیچ چیزی، هیچ خبری از آن سو به این سو نمیرسه. اما تلویزیون ایران اینترنشنال و منوتو قادرند که هنوز به قول خودشون خوراک فکری اون جامعه رو تأمین بکنن. لااقل میتونستن به عنوان یه رسانه وظیفه اطلاع رسانی رو به عهده بگیرن، از اون صدها هزار استارلینکشون استفاده بکنند و اخبار رو بگیرند و به همه بدن، همه بفهمن در بازار رشت چه گذشت. روز جمعه صبح باید میدونستن.
چون اگه اون 50,000 تا ریزشی بودند، اگر اون جاهایی که شما الان میرین ازشون اسناد میگیرین، از شورای امنیت ملی و تصنیم و همه جا بهتون اسناد محرمانه میدن، از اونها یکیشونو نداشتین که بهتون بگن داره کشتار میشه، از اونها یکیشونو نداشتین که یک ویدیو کشتار بفرستن براتون، از اونها یکیش نبود که فیلم زدن تیر خلاص به مجروحین رو در خیابونهای رشت بهتون بفرسته؟ یکیشون نبود؟ خبر رو قبلش بهتون نداده بودن، بعدش چی؟ در روز جمعه 19 دی ماه وزارت اطلاعات و سپاه پاسداران 2 تا اطلاعیه منتشر میکنن، 2 تا اطلاعیه هشدار، و در واقع تهدید میکنن که تظاهر کنندگان رو سرکوب خواهند کرد، به تظاهر کنندگان با خشونت رفتار خواهند کرد، مقابله خواهند کرد. زبان و ادبیات اونا رو میشناسیم. وقتی چنین اطلاعیه هایی میدن، قصدشون ایجاد ارعابه، ولی مردم حق دارن این اطلاعات رو داشته باشن. در زمان قطعی اینترنت، یعنی روز جمعه، ایران اینترنشنال این اطلاعیه ها رو برجسته نمیکنه، در موردش تفسیری صورت نمیگیره و تنها سازمان حقوق بشری هنگاو هست که بیانیه میده و هشدار میده و صحبت از یک کشتار وسیع میکنه و این هشدار نپخش میشه توسط ایران اینترنشنال به سوی مردم ایران که بدونن جمهوری اسلامی داره میره که اجازه نده بیش از این جویبارهای وسیع در ایران به هم بپیوندن و رود خروشانی رو ایجاد بکنن که بیخ و بن جمهوری اسلامی رو بشوره و ببره. تا ساعتها پس از قطع اینترنت، ایران اینترنشنال همچنان داره اخباری رو از اعتراضات پخش میکنه، ویدیوهایی رو که به دستش رسیده پخش میکنه که مال همون روز هست و همه اونها البته شعارهای پهلوی برمیگرده و جاوید شاه هست. اینا همه تیتر شده، کنار هم دائم داره از طریق ایران اینترنشنال بازنشر میشه. روز جمعه صبح نیز اوضاع به همین منواله. اخبار این و چیزی متفاوت هست، آن چیزی است که در خیابون‌های ایران داره میگذره. یه مجبوری بودنم میارم اونور دارن مردم کشته میدن، حمام خون را افتاده به معنای واقعی کلمه. آدم ها زنده زنده داخل ساک جسد قرار میگیرن وقتی که هنوز نفس دارن و مردم دچار شوک وسیعی هستن و جمهوری اسلامی قصد کرده نه شاهدی بر جنایاتش بذاره، نه به معترضی اجازه بده که سالم از این مهلک جون سالم به در ببره. مگه قرار نیست که اگه اسیر جنگی هم باشن، وقتی تیر خورده و مجروح اونجا افتاده و از پشت بهش تیر زدین، ولش کنید و برید؟ و بعد صحنه هایی دیدیم که به اینها تیر خلاص میزنه. تلویزیون ایران اینترنشنال همچنان مشغول پخش ویدیوهایی است که از پهلوی حمایت میکنند و من و تو در این عرصه سعی میکنه گوی سبقت رو از اینها بدزده. جمهوری اسلامی میدونست که میخواد بکشه. جمهوری اسلامی این طرح رو در اون شب نریخت، از مدتها قبل طراحیش کرده بوده. راستی چرا خبرش به شما نرسید؟ این همه آدم دارین اون تو، این همه QR کدتون بازیتون داده بودن، یا شما به ما دروغ میگفتین؟ 100,000 سال لینکتون هم نبود که نشون بده چه کشتاری داره میشه، که شما روز جمعه همچنان فیلم های تظاهرات ها رو نشون بدین انگار نه انگار که دیشب اجساد روی هم تلمبار شدن. بسیاری از گزارش‌هایی که از این روزها میرسه، از روزهای پنجشنبه و جمعه، نشون میده که اتفاقا دستگاه سرکوب بسیار آماده اومده، برعکس آنچه که در تظاهر کننده ها میبینیم. آرایش مشخصی ندارن، انتظامات ندارن، زنجیری دور تظاهرات نیست، لیدرهای محلی دست بالا رو ندارن. به همین ترتیب میبینیم که اینها موفق میشن با لباس شخصی ها، با نیروهای اطلاعاتی خودشون وارد صفها بشن، مردم رو به جهتی که میخوان ببرن، شعاری رو که میخوان بدن و همه اینها اتفاقاتی است که متاسفانه با نداشتن تجربه مبارزاتی در بسیاری از این نیروها و نداشتن سازماندهی معین رخ داد و موفق شدن بیان در تظاهرات ها دخالت بکنن و نفوذ بکنن، مسیرها رو تعیین بکنن و بچه ها رو به قتلگاه بکشونن. در نبود
یک ارتباط منظم، نه در نبود یک سازماندهی و نداشتن اطلاع از اینکه چی در انتظارشونه. یکی از بچه‌ها میگفت علاوه بر اینکه دردش رو نمیتونست توصیف بکنه و میگفت ویدیوهایی که شما میبینین هنوز حس نمیکنین صدای ورود گلوله به بدن بغل دستیتون رو، تو این ویدیوها نمیبینین اینا رو. میگفت شما بوی خون رو از این ویدیوها تشخیص نمیدین. من چی بگم از آنچه که دیدم و از مردم ایران حتی دیدن اون ویدیوها دریغ شد تا بفهمن داره چی میگذره. و اینا ویدیوها رو فرستاده بودن برای ایران اینترنشنال، هم که هنوز اینترنت ها وصل بود، پنجشنبه شب گوشه کناری که تونسته بودن ثبت بکنن فرستادن و هرگز پخش نشد. ما این شهادت ها رو امروز داریم از دوستانی از ایران که این وقایع رو ثبت کردن و برای اینکه بتونه از طریق این شبکه به گوش بقیه برسه تا بتونن با آمادگی، اگر میخوان در اعتراضی شرکت بکنن، با آمادگی برن، بچهشون رو داشون نذارن و برن، بدونن جمهوری اسلامی یک جنگ همه جانبه رو علیه معترضین شروع کرده. اما این خبر از سوی ایران اینترنشنال مخابره نمیشه. این حس به مردم داده نمیشه که جای دیگه‌ای عزیزان بخشی از این جامعه رو کشتن و فردا نوبت شماست. روز جمعه همه چیز عادی جلوه داده میشه. حتی دیگه خبر اون دوتا گاز اشکاورم مثبت زده شده بود که با وجود گاز اشکاور مردم هنوز در خیابانند. هیچ سندی از کشتار نمیبینیم، هیچ تصویری از کشتار نمیبینیم. وقتی که آقای کامبیز حسینی برنامه میذاره میگه اگر استارلینک دارین با من تماس بگیرین و با من بحث کنین، اون موقع کسی براش از طریق استارلینک این فیلم رو نمیفرستاد؟ یا داشتید و نشون ندادید؟ داشتید و نشان ندادید. داشتید و نخواستید که اون حضور خیابانی کاهش پیدا کنه. کاش مردم حقیقت رو میدونستن و میتونستن انتخاب کنن آگاهانه که میخوان برن یا نه. و مهمتر از همه، قطعاً بخش عظیمیش میگفت میخوام برم، اما اینکه آماده برن. آماده نه اینکه مسلح بشن برن، نه، بدون بچه‌شو نذاره رو دوشش بره. خانم نیوشا سارمی، اینا سوالای واقعیه. اینا سوالای واقعیه که ما حق داریم بپرسیم. ما رو وصل نکنین به این جمهوری اسلامی و این و اون. آیا اگر هشدار سازمان حقوق بشری هنگاو جدی گرفته میشد تأثیری بر اتخاذ سیاست برای روز جمعه داشت؟ در روز جمعه 19 دی ماه ایران اینترنشنال پیامی از رضا پهلوی پخش میکنه خطاب به مردم ایران. همیهنانم، آفرین به همگی شما که پنجشنبه شب خیابان‌ها را در سرتاسر مملکت تسخیر کردید. برای خیلیاتون مشخص شد که با تعداد انبوه جمعیت نیروهای سرکوب به عقب رانده می‌شوند و احتمال سرکوب رو به حداقل می‌رسانید. می‌دانم که اینترنت را قطع کردن، ارتباطات را قطع کردن. علیرغم این تلاش‌های مذبوحانه رژیم، می‌دانم که شما خیابان‌ها را رها نخواهید کرد. ببینید چقدر جامعه با آن کسی که خودش رو رهبری میدونه فاصله داره. بخش وسیعی از جامعه هزاران نفر رو دیده که به خاک و خون کشیدن و داره با این شک و بهت سر میکنه و از طرف دیگه طرف میادش میگه که باز نیروهای سرکوب از اینم عقب‌تر خواهند رفت. دیشب کشتن رهبر انقلاب ملی. دیشب کشتن و شما باید با توجه به این وضعیت فراخوان تو تنظیم بکنی. شما هر دقیقه باید بدونی چی میگذره تو اون جامعه تا بتونی سیاست تو تنظیم بکنی. ایران اینترنشنال، شما باید بدونی چه خبری داری پخش میکنی و میدونید. در همین برنامه نشون میدم که شما میدانستید و حقیقت رو از مردم پنهان کردید. مصاحبه‌ای که اون شب، یعنی روز جمعه 19 دی ماه، پس از اون کشتار و قتل عام معترضین، تینا قاضی مراد با رضا پهلوی میکنه، بعد شما میبینید که اینها چی میخوان. در پایان صحبتش ساعت 8:01 انگار که داره از یه آتیش بازی حرف میزنه، میگه شاهزاده رضا پهلوی، سپاس فراوان به شما. این گفتگو به پایان رسید، اما آغاز دومین روز از فراخوان شما هست. ساعت 8:01 و ما بی‌صبرانه منتظر دریافت اگر امکانی هست برای همیهنانمون تصاویر حضورشون در خیابان‌های ایران هستیم. شاهزاده، 1 دقیقه از آغاز فراخوان شما گذشته و ما امروز میدونیم
که در همون لحظات چه حمام خونی در خیابون‌های ایران راه افتاده بوده. حضور خیابونی اونها به درد این ویدیوها میخوره. این ویدیوها به درد اون مصاحبه ها میخوره که نشون بدیم مرا صدا کردن و اون مصاحبه ها خطاب به کسانی میگویند بیا مرا بکن شاه این ملت، شاه این مردم، شاه اون مملکت، منو بذار سر کار. همش باید تیتر میزد تظاهرات در فسا پهلوی برمیگرده، تظاهرات در فلان پهلوی برمیگرده و این آن چیزی بود که اینها داشتن به جامعه مخابره میکردن و هیچ حرفی در مورد سیاست‌های رژیم و چگونگی مقابله با اون نمیزنن. مگه مهمه؟ خب این مردم برن هرچی بیشتر کشتشن، ترامپ میفهمه که باید یه کاری بکنه، بعد قول داده، بعد تازه مشروعیت پیدا میکنه که هر کاری بکنه. جمهوری اسلامی هم در همین بین بی‌آبروتر میشه. این خیلی کمک میکنه به ما که بتونیم اون ضربه نهایی رو بزنیم. خب این بحثا رو کردین، اینا رو اومدین تو این تلویزیون گفتین، با بیشرمی گفتین. چجوری میگین؟ چجوری میگین مردم تو خیابون وایسن که شاهزاده برگرده؟ از این علنی تر میشه گفت که خون اون مردم فرش قرمز حضور شاهزاده است در خیابون‌ها و شهرهای ایران؟ و مصاحبه های رضا پهلوی در این روز و روزهای بعد، التماس از ترامپ که چی شد و دائما بگه آقای ترامپ قولش رو زیر پا نمیذاره. Mr. President, you have already established your legacy as a man committed to peace and fighting evil forces. This is why they believe that this time they are empowered by the hope that you have their back. Let's hope that we can permanently seal this legacy by liberating Iran so that we and you can make Iran great again. ما اعتماد داریم اون میدونه و اون دائم در حال مذاکره و گفتگو با جمهوری اسلامی و به سخره گرفتن این همه آرزو و آمالی که در معترضین ایجاد کرد. و البته کانالش ایران اینترنشنال و من و تو بودند و این فرمول ساده‌ای که اینا نوشتن به اسم انقلاب، نوشتن انقلاب حضور خیابانی، حمله نظامی مساوی با انقلاب، عین فرمولی که اصلاح طلبا میگفتن این شما بیاین تو تظاهرات ها ما چانه زنی از بالا میکنیم قدرت بیشتر رو در حاکمیت بگیریم. فرقش با جریان اصلاح طلبی اینه که جریان اصلاح طلبی نمیخواست بندازه این حکومت و این مردم میخوان. برای همین حفظ امنیت اینا و دادن راهکارهای اصولی برای پیش برده امر انقلاب مهم میشه و هر جریان سیاسی بخواد فردا در امر پیشبرد این انقلاب کمک بکنه و به مردم راهنمودی بده که اجرا بکنن و براشون راهکاری تعیین بکنه، میبایستی طرحی برای احتمال شکست و پیش نبردن اون سیاست داشته باشه. مگه شما میتونید فراخوان بدین مردم بیان تو خیابون هزارانشون رو بکشن و شب دوم شما هیچ تغییری در سیاستتون اجرا نشه، حتی هشدار ندین به اون مردم؟ یعنی رهبری رابطش یا یه طرفه است، فقط ایران اینترنشنال مسئول دادنشه و اصلا مهم نیست از اون ور چه صداهایی میاد، و یا اینکه میدونستید و نمیخواستید بگید. من ثابت میکنم که شما میدونستید و نخواستید بگید. سند این ماجرا و پنهانکاری ایران اینترنشنال در انتشار سندی است در روز شنبه 20 دی ماه. خبریه که در وبسایت انگلیسی زبان ایران اینترنشنال درج شده و در اونجا ما میبینیم که اینها فیلم و تصاویر سوله کهریزک و اجساد انباشته شده در اونجا رو از معترضین دیدن، دارن و منتشر کردن. در وبسایت انگلیسی صحبت از 2000 کشته میشه و اینکه در این تصاویر و ویدیوهایی که دریافت کردن 400 جسد رو میتونن ارزیابی بکنن و ببینن. این مطلب هیچگاه در وبسایت فارسی منتشر نشد، اما فرض کنیم میشد. در زمانی که اینترنت در ایران قطع، لازم بود که این خبر از طریق تلویزیون پخش بشه، اما چنین خبری رو ما در اینترنشنال نمیبینیم. یعنی از روز شنبه تا سه شنبه مجددا با وجود داشتن این اخبار، این خبر به تلویزیون ایران اینترنشنال و رو به مردم ایران به عنوان هشدار برای چگونگی حضورشون در اعتراضات داده نمیشه. منبع موثقی اطلاع داده که در همون تاریخ از درون در واقع خود ایران اینترنشنال از مسئولین بالاشون
متوقف کردن انتشار این خبر رو در وبسایت فارسی و یا پخشش از طریق ماهواره. یعنی نه تنها خبر رو داشتند و منتشر نکردند، اما این یه خطا نبود، جلوی این قضیه عمدن گرفته شد و به این معنی تمامی شورای سردبیری و مسئولین و بالا و پایین ایران اینترنشنال از خبر قتل عام اطلاع داشتن، میدونستن و در فضای فارسی منتشرش نکردن، در فضای فارسی زبان و در تلویزیون رو به ایران. روز شنبه 20 دی ایران اینترنشنال مجددا پیامی از رضا پهلوی پخش میکنه. شنبه یعنی 2 شب هست که مردم لای ساک‌های اجساد عزیزانشون دنبال بچه خودشون و عزیز خودشون میگردن. 2 روز هست که تجربه این قتل عام رو در خیابون‌های ایران و در تمام شهرها کردن. گم شده هایی در ابعاد هزاران هزار، کشته شده هایی در ابعاد هزاران هزار جان. نشمریم همینجوری، تصور کنیم. و تلویزیون ایران اینترنشنال همچنان ویدیوهای تکراری و ویدیوهایی رو که روزهای قبل به دستشون رسیده بوده از اعتراضات رو پشت هم پخش میکنن به عنوان اعتراضات اون روزها دوباره. در صورتی که تصاویر و ویدیوهایی که از اون روز منتشر میشه الان میبینیم که در اون روز اعتراض و تظاهراتی وجود نداشته، بلکه نیروی سرکوب در جشن کشتار خودش در خیابونها حضور داره، عربده کشی میکنه و حیدرگویان خیابونها رو به تسخیر خودش در آورده. امروز 20 دی ماه، میدون طالقانی از ارتش. اما پوشش خبری ایران اینترنشنال جوری نشون میده که انگار مردم اتوبان سد کردن، مسجد کلانتری تسخیر کردن و در واقع درست عکس اون فضایی که در جامعه متاسفانه وجود داشته. پوشش من و تو اینجا تنها موردی هستش که فیلم از فردیس نشون میده که اون فیلم هم چقدر از طرف هواداران رضا پهلوی مورد حمله قرار گرفت و گفتن در خدمت معروب کردن مردمه و مال سوریه است و دروغه و غیره. طبق معمول سیاست اون روز این بود که حرفی از این چیزا فعلا نزنن تا مردم تو خیابون نگه دارن. با وجود این روز شنبه مجدداً ایران اینترنشنال بدون اینکه هیچ تصویری ما از این کشتار ببینیم، هیچ چیزی نمیبینیم، در حالتی که در 2 روز بزرگترین قتل عام تاریخ علیه معترضین رخ داده در خیابان‌های ایران، رضا پهلوی میاد و میگه که حضور دگرباره و پرشکوهتان در خیابان‌های سراسر ایران در شامگاه جمعه پاسخی دندان شکن به تهدیدهای رهبر خائن و جنایتکار جمهوری اسلامی بود. یقین دارم که او این تصاویر را از وقتیگاهش دیده و از وحشت لرزیده است. ببینید چقدر این رهبریه با اون جایی که مردم وایستادن تفاوت داره. مردم دارن میبینن که هنوز این حکومت سر جاشه، باید چاره اندیشید. مردم میبینن که چیزی قتل عام شدن، باید چاره اندیشید. و شما به ما قول داده بودین. و در این پیام رضا پهلوی ادامه میده که بپیوندید به اعتصابات سراسری از کارگران و کارکنان بخش‌های کلیدی اقتصاد به ویژه حمل و نقل و نفت و گاز و انرژی دعوت می‌کنم روند اعتصاب سراسری را آغاز کنند. همچنین از همه شما می‌خواهم امروز و فردا شنبه و یکشنبه 20 و 21 دی ماه این بار از ساعت 6 بعد از ظهر با پرچم، تصاویر و نمادهای ملی به خیابان‌ها بیایید و فضاهای عمومی را از آن خود کنید. و میگه که ماشین سرکوب را بیش از پیش کند و مختل کنید تا در روز موعود آن را کاملا از کار بیاندازید. مردم اونجا هزاران کشته دادن، یه قتل عام رو تجربه کردن، دوچار شوک هستن از باور قضیه، همچنان شجاعانه علیه جمهوری اسلامی هستن. اما اینا یه جای دیگه هن. اینا از یه چیزای دیگه دارن حرف میزنن. حتی صحبت از این نمیکنه که این کشتارا رخ داده و مردم رو آماده بکنه برای مقابله با دستگاه سرکوب. نه، نمیدونستن. میدونستن.
چرا نمیگفتن؟ لازم داشتن حضور خیابونی مردم رو، لازم داشتن حضور خیابونی و میلیونی مردم رو. برای همین نباید هیچ خدشه‌ای به اون وارد میشد. و در همین پیام شنبه 20 دی پس از اون قتل عام گسترده، رضا پهلوی میگه من نیز در تدارک بازگشت به میهن هستم تا در زمان پیروزی انقلاب ملیمان کنار شما ملت بزرگ ایران باشم. باور دارم که آن روز بسیار نزدیک است. دقت کنید در تدارک بازگشت به ایران، نمیگه پس از سرنگونیام، میگه در تدارک بازگشتم. یعنی شما هر کاری دارید میکنید من دارم میام. مراد ویسی دوستان عزیز با بیشرمی به عنوان یکی از رباتای ایران اینترنشنال تیتر میزنه، میگه سرکوب اعتراضات باعث گسترش خیزش ملی شده. یعنی اینا از سرکوب خبر دارن روز شنبه از سرکوب خبر داره، ولی میگه باعث گسترش شده. هنوز دارن یک دروغ و تحویل جامعه میدن. و چرا ایران اینترنشنال و من و تو تاثیرگذار کارشون و آنچه که میکنن در بروز یک فاجعه تاثیرگذاره؟ دوستان عزیز، مردم با هم تلفنی هم نمیتونن حرف بزنن. تنها بمبارانی که میشن به لحاظ اطلاعاتی از کانال ایناست و اینا هم بهشون نمیگن چی گذشته. و اون عده‌ای رو که اطلاع ندارن دائم دارن اینا تشویق میکنن و لااقل در سطح بین‌المللی جوری نشون میدن که انگار نه انگار. اخبار جنایت جمهوری اسلامی که اینترنت رو قطع کرد که به خارج نرسه، با همدستی آن کسانی که این خبر را داشتند و پخش نکردند، مخفی میمونه تا اون جنایت تکمیل بشه. واقعا من سوال میکنم، حقمون هست بپرسیم چه توطئه، کی با کی چه قراری گذاشته بود؟ روز یکشنبه 21 تلویزیون ایران اینترنشنال هنوز هیچ چیزی از کشتار پخش نکرده که اون تصاویر وحشتناکی که هممون دیدیم و باورمون نمیشد از کهریزک رسید. اجساد پشت کسی حتی کرامت انسانی اینا رعایت نشد. همه اینها اولا ما از کانال رسانه‌های آلترناتیو پخش شد و بعد از کانال امثال ایران اینترنشنال با تأخیر. چرا انقدر تلاش داشتن که مردم ایران نبینن؟ چرا پخش نشد؟ چرا ایران اینترنشنال در گفتن حقایق جنایات جمهوری اسلامی کمک میکنه به لاپوشانی این جنایات؟ چرا مردم نباید به موقع بفهمن چی داره میگذره؟ تلویزیون ایران اینترنشنال پیامی از رضا پهلوی رو پخش میکنه که در اون میادش و خیلی ساده میگه که دنیا امروز کنار انقلاب ملی شما ایستاده است و شهامت شما را تحسین می‌کند. به ویژه پرزیدنت ترامپ به عنوان رهبر جهان آزاد شجاعت وصف ناشدنیتان را با دقت دیده و اعلام کرده که آماده کمک به شماست. خیابان‌ها را رها نکنید. قلب و روحم با شماست و می‌دانم که به زودی در کنار شما خواهم بود. در روز یکشنبه پس از اون قتل عام باز دوباره رضا پهلوی میگه رژیم با کمبود جدی نیروی سرکوب روبروست و افزایش تیراندازی به سوی مردم نه از سر اقتدار بلکه ناشی از کمبود مزدور و ترس از فروپاشی و سقوط سریعتر است. داره از تیراندازی هم حرف میزنه، یعنی میدونه تیراندازی شده، میدونه به سوی این مردم آتش گشودن. ما اجازه نخواهیم داد که این جانیان خون جوانان ما را بیش از این بر زمین بریزند. جشن آزادی و پیروزی را برپا خواهیم کرد. داره صحبت از جشن پیروزی فوری میکنه و البته مهمترین بخش پیام اونجایی است که میگه که با اتکا به پاسخ میلیونی شما به فراخوان‌های روزهای گذشته و با مشروعیت و مقبولیتی که از شما دریافت کردم، مرحله دیگری از خیزش ملی برای سرنگونی جمهوری اسلامی و بازپسگیری ایران عزیز را اعلام می‌کنم. یعنی همه داستان این بودش که ایشون مقبولیت و مشروعیت پیدا کنه. خب الحمدلله به نظر میاد بر آن همه اجساد کشته شدگان به این خواسته رسید. تمام داستان این بود دیگه. یادتونه میرفت تو این مصاحبه میگه من صدا کردن این بچه کوچولو، من کارت آفرین گرفتم، من 20 گرفتم، من دستامو زودتر شستم. میگه که چون خیلی مقبولیت و مشروعیت پیدا کردم از این اعتراضات شما، علاوه بر تسخیر و حفظ خیابان‌های مرکزی شهرها، تمام نهادها و دستگاه‌هایی که مسئول تبلیغات دروغین رژیم و قطع ارتباطات هستند، اهداف مشروع به حساب می‌آید. اهداف مشروع هستن یعنی چی؟ یعنی حمله کنین دیگه.
در واقع داره از مردم دعوت میکنه به ساختمان رادیو تلویزیون جمهوری اسلامی حمله بکنه. غیر از اینه؟ به مردمی که اون قتل عامو تجربه کردن و هنوز نمیدونن کجا هستن و چه باید بکنن، هنوز جمع نکردن خودشون رو از این وضعیت، رهبر خیزش ملیشون، پدرشون، بدون اینکه بفهمن اون وضعیت اون بچه در چه حالیه، دستور میده که برید حمله کنید به رادیو تلویزیون. در همین روز تشییع جنازه برخی از کشته شدگان خانواده ها در بهشت زهرا شعار مرگ بر خامنه ای میده. و میبینیم در شعار جاوید شاه و پهلوی برمیگرده به طرز فاحشی کاهش پیدا میکنه و در خیلی جاها دیگه اصلا وجود نداره. شعار مرگ بر خامنه ای رو با شجاعت میدن و قانونا خودشون رو در مظن اتهام جمهوری اسلامی قرار میدن، ولی میرن جلو، نمیترسن. مرگ بر خامنه ای، امسال سال خون سید علی سرنوبت، همه اینا رو میگن. اون فضای جامعه ایرانه و رضا پهلوی داره به ترامپ التماس میکنه که قولش رو عمل بکنه و به پیرو همین پیام با حامد شیبانی راد صحبت میکنن، رئیس حزب ایران نوینشون، و او در اونجا میاد میگه سیاست چیه. دوستان عزیز، این سیاست رو ما اینجوری میشنویم از لابلا، به نظر میاد از زیر زبونش در رفته، خیلی روشن میگه. اون روزی ما وارد فاز نهایی پیروزی میشیم که شاهزاده رضا پهلوی وارد ایران بشن، اما اون روز بدون تسخیر خیابان، بدون مردم در خیابان باشن، خب امکان پذیر نیست. پس موندن در خیابان، تسخیر خیابان و ادامه دادن به حضور در خیابان بسیار مهم است. در واقع همینجوری خودمونیشو بگیم، یعنی خون این همه جوون و نوجوون و آدمای دسته گل فرش قرمز برای حضور رضا پهلوی، و این تاکید میکنه، میگه ما میتونیم اینجوری به جهان نشون بدیم بمونید تو خیابونه، به هر قیمتی، به هر قیمتی. هزاران دیگه هم بمیرن شاهزاده برگرده، هزاران دیگه هم به قتل برسن، اما مردم بمونین تا شاهزاده برگرده. و هواداراش میگفتن مردم ما رو انتخاب کردن. مصاحبه کننده های ایران اینترنشنال میگفتن مردم انتخابشون رو کردن. مثلا نمیدونم چرا پس دیگه میخواین اون 100 روز و رفراندوم و اینا. شما شروع کردین که بگین انتخاب شده، مردم جونشون کف دستشون رو گوشتن، اومدن تو خیابونا گفتن جاوید شاه. پس دیگه صندوق رای چیه؟ با خونشون انتخاب کردن. این گفتمان شماست، این گفتمان شماست که نیاز داره که اون حضور رو تو اون وسعت بتونه ضبط بکنه. تمام داستان همینه، ریختن اون همه شور و شجاعت و فداکاری و اعتراض و خشم به حساب کسانی برای معامله از بالا. یعنی روز یک شنبه 21 رضا پهلوی هنوز میگه ترامپ داره میاد، خیابونها رو ول نکنید، و فیلم هایی نمایش داده میشه همینجوری از اعتراضات مربوط به روزهای قبل، و اینترنت همچنان قطعه. روز دوشنبه رو مرور کنیم. روز دوشنبه همه چی آرومه، نه رضا پهلوی پیامی میده نه هیچی، اخبار عادیه راجع به کشورهای خارجی، کی از کی دفاع کرد، کی از رضا پهلوی دفاع کرد، مصاحبه هاش و غیره، تا روز سه‌شنبه 23 دی ماه. در روز سه‌شنبه یهو سردبیری ایران اینترنشنال میاد با خبر 12,000 کشته. ایران اینترنشنال به اطلاعاتی دست یافته که ابعاد این جنایت بی سابقه را نشان می‌دهد. شورای سردبیری ایران اینترنشنال به این مناسبت بیانیه‌ای منتشر کرده. در این بیانیه آمده کشتار 12,000 شهروند ایرانی در سکوت دفن نخواهد شد. امروز من فکر می‌کنم هزاران کشته در این قتل عام حاصل جنایت جمهوری اسلامی است، و من باور می‌کنم که کشته بیش از این میزان باشه. هر کدوم جان عزیزی است و برای همین آرزو می‌کنم که دائم این عدد پایین تر بیاد. تو رفتی دگر ما اینه، خدا حافظ بغض تو سینه، از آن شبی که برنگشتی خاطرات سفر میکنم، زمونش داغی رو قلبم
اسمع مالم باركة فقط ياسين تلمن كاركة اسلامی جنایت کرده با 1000 با 1 با 100 با 10,000 ولی من آرزو میکنم کاش جانهای این وسط حفظ شده باشند و پیدا شوند. با این وجود این اعلامیه سردبیری ایران اینترنشنال کلی سوال تو ذهن ما ایجاد کرد. می‌بینیم یهو سه‌شنبه اینا که اصلا یه دونه فیلم سرکوب و کشتار نشون ندادن و حرفشو نزده بودن، یهو اسنادی میدن و میگن اینا رو ما هم راستی آزمایی کردیم، هم با روش‌های گوناگون، با صحبت با کادر پزشکی، درمان، وزارت بهداشت، درون شورای عالی امنیت ملی، اینور اونور یه عالمه آدم داشتیم، مصاحبه با خانواده‌ها و بازماندگان و شاهدان و مجروحین، همه اینا رو مصاحبه کردیم. این نتیجه کار یعنی چی؟ یعنی شما چند روز مشغول این کاری؟ یعنی شما چند روز میدونستید که چنین کشتاری رخ داده و در هیچ جایی حرفی ازش نزدید؟ مردم حق دارن از شما بپرسن این پنهانکاری در خدمت چه سیاستی بود؟ چه سیاستی بود که میخواست مردم را برای کارت چانه زنی در بالا در خیابونها نگه داره؟ آیا حق داریم این سوالو بکنیم؟ در روز سه‌شنبه 23 دی ماه دوباره ایران اینترنشنال پیامی از رضا پهلوی پخش میکنه که در اون ضمن تحسین ایستادگی مردم میگه که هزاران نفر از نیروهای انتظامی و نظامی سر کار نرفتن تا درگیر نباشند در سرکوب شما. این پیام روز سه‌شنبه 23 دی، یعنی نزدیک به 5 روز از آغاز اون کشتار و قتل عام فجیع، اینا نشستن در خارج از کشور. داره ایشون میگه پای تلویزیونی که تنها مجرای رسیدن اخبار به مردم هست، تنها جایی است که مردم میتونن با دنیای خارج ارتباط بگیرن و تنها کسانی که از این مزایا برخوردارن رضا پهلوی و تیمش است در هر دو رسانه. بقیه همه حذفن. مردم ایران هیچ چیز دیگه ای نمیبینن، فقط جاوید شاه، فقط رضا پهلوی، فقط این هست، هیچ چیز دیگه نیست، واقعی نیست. یعنی اگه من نمیدونستم که اوضاع سیاسی در چه حالیه، واقعا فکر میکنم جز این اصلا هیچ وقت هیچی نبوده. اصلا تا وقتی این پیداش نشده بود ما چی داشتیم؟ در همون روز دوباره میگه صدای شما و شجاعت شما رو جهانیان نه تنها دیدن و شنیدن، بلکه دارن اکنون اقدام میکنن. قاعدتا تا به حال باستی پیام رئیس جمهور آمریکا رو در ضمن شنیده باشید. کمک در راه هست. مبارزه رو همطور که تا به حال انجام دادید ادامه میدید. این روز سه‌شنبه نه همدلی با این مردم هست، نه با غمشون شریک شدیم، نه روایت بچه‌ها و زندگی‌هاشون رو شنیدیم و پخش کردیم، نه دنبال راهی گشتیم که کسایی که کارشون رو از دست دادن، سرپرست خانواده‌شون رو از دست دادن، ایران اینترنشنالیا که صداتون رو، صدای بقیه رو خفه کردین تا صدای کری خودتون تنها صدای موجود در فضای سیاسی ایران باشه. چه کاری میکنید برای اینکه بتونین این همه آدمی که آسیب دیدن رو بهشون خدمات درمانی، خدمات روحی، خدمات حقوقی، خدمات انسانی، کمک به کسانی که نوناورشون رو از دست دادن؟ مسئولیت شما چیه؟ فقط تشویق و تهییج بیاین شاهزاده گفت بیاین و شروع کنین مصاحبه‌های هیجانی و کمک خارجی در راه و شاهزاده اصلا همه میخوانیشو. و اینجاست که این سوال جدی مطرح میشه که این رسانه چه نقشی داشتن این که جمهوری اسلامی بتونه در خفا سرکوب بکنه و مردم مطلع نشن. فقط قطعی اینترنتی و قطعی تلفن ها مشکل نبود. مشکل این بود که رسانه هایی هم که صدا داشتن رو به ایران و این اخبار رو داشتند از پخشش و از گفتنش با مردم خودداری کردن. بعد از نزدیک 11-12 روز قطعی اینترنت، قطره چکانی شروع میکنن اینجا و اونجا آزاد کردن که البته باز با سرکوب، ارعاب و کنترل شدید روبروه، ولی اینترنت رو آزاد میکنن و تازه آدم ها شروع میکنن حرف زدن و میگن ما فیلم هایی رو فرستادیم پخش نشد و میگن چرا به ما نگفتین؟ پس چی شد ترامپ؟ و آدمی برای خود من مینویسه که من شعار پهلوی برمیگرده رو تو خیابونای ایران دادم برای اینکه من امید داشتم که
یه اتفاقی میفته از خارج، کمک خارجی میاد. یعنی اینا این گفتمان همچین ایجاد کردن، گفتم انقلاب مساویس با تسخیر خیابان ها، حمله نظامی، تسخیر قدرت. این فرمولیه که اینا به مردم دادن. خب مردم انتظار دارن در این حد. شما به مردم نگفتین که انقلاب دست خودتونه، دست اینه که همه متحدن، همه ارکان جامعه همه با هم به مبارزه بپیوندن، تولید و صنعت و خدمات و اینا همه باید بتونن، دانشجوها، محصلین و غیره. خب این اتفاق نیفتاده. مردم میگن کمک خارجی چی شد؟ و کم کم اومدن وقتی اینترنت وصل شد این سوالو مطرح کردن. ما هم شروع کردیم گفتیم و فهمیدیم که اینا فیلم ها رو داشتن، فهمیدیم که اینا پخش نکردن، نگاه کردیم به حوادثی که گذشته و پیام‌هایی که داده شده و متوجه شدیم که یه جای کار اشکال داره و اگه امروز سرش بحث نکنیم این تکرار میشه. و هی گفتیم اینا شروع کردن هواداران شاهزاده شروع کردن که اینا این چپیان، اینا میخوان جنایت جمهوری اسلامی رو ببرن زیر سوال، شریک جرم دارن میتراشن و میگن رضا پهلوی هم مسئولیت داره و باید توضیح بده. بله، چرا ترسیدین از این بحث؟ چرا نمیذارین بحث بشه؟ حق ماست. پس فردا تو جمهوری اسلامی باشه، یادتونه اوایل انقلاب هر کی حرف میزد دیگه اون موقع نمیتونستن بگن مثلا منافقه، چون مجاهدین در انقلاب شریک اومدن دارن فعالیت میکنن، نمیتونستن بگن کمونیست، چون اینا سازمانهای چپ از استقبال توده‌ای برخوردار بودن، مردم پشتشون بودن. میدونی چی میگو اینا طاغوتیان، همه رو هر کیو میگرفت می‌خواست زندان بندازه، خشونت کنه، تو خیابون بزننش با قمه، میگفتن اینا طاغوتی. هر کی می‌خواستن سرکوب کنن و آزادی بیانش رو بگیرن میگفتن اینا طاغوتیه. حالا حکایت سلطنت طلباست، هر چی بهشون بگی میگه اینا از طرف جمهوری اسلامی هست. اینا حرف جمهوری اسلامی. و به این ترتیب سعی کردن که این انتقاد رو، که انتقاد بسیار به جایی است، بسیار نکات درس آموز زیادی داره برای قدم‌های بعدی ما و به ویژه ما باید بهش نگاه بکنیم و اجازه ندیم این تکرار بشه. من بارها گفتم، بازم میگم، این جنایت از اول تا آخرش پای جمهوری اسلامی، علی خامنه‌ای، سپاه پاسداران و تمام دستگاه سرکوب و دستگاه تبلیغاتی جمهوری اسلامی است، از آمر و عامل پایین تا بالاش. ولی شما میتونین راجبه یه بخشی از اپوزیسیون و رسانه‌هاش جوری که عمل کردن در دامن زدن به این فجایع رو نادیده بگیریم. فوش دادن، گفتن چپیه و غیره، کار نگرفت. چیکار کردن؟ ایران اینترنشنال یه سند محرمانه رو کرد. سندی اختصاصی از درون مرکز راهبردی خبرگزاری تصنیم به تیتر اول رسیده که خط رسانه‌ای خبرگزاری وابسته به سپاه رو درباره شاهزاده رضا پهلوی، فراخوان او و همچنین شعارها در حمایت از او رو به ما نشون میده. سند محرمانه، سند راهبردی تصنیم در این که سیاست جمهوری اسلامی در تخریب رضا پهلوی اینه که بیاد بگه رضا پهلوی بی‌عرضه است، مردم رو به کشتن داد، مسئولیت اخلاقی داره. همه اون کلیدواژه‌هایی که مردم از ایران، فعالین از ایران و ما گفته بودیم، اینا رو گذاشتن توی اون گزارش به اصطلاح محرمانه شون که گویا هدف از تخریب پهلویه و هر کسی سوال میکنه در خدمت دستگاه امنیتی اطلاعاتیه. چه روشیه؟ چه شیوه بحث کردنیه؟ خب لابد فردا هم همینه دیگه. یعنی ما نمیتونیم هیچ وقت حرف بزنیم، ما هیچ وقت نمیتونیم ایرادی بگیریم. من بارها گفتم اگر رئیس پلیس یک جایی در یک عملیاتی نیروی از دست بده که نباید با هزینه با محاسبه عادی از دست میرفته، باید بشینن ببینن خطای عملیاتیش چی بوده. اگه خطاکار بوده تا حد استعفا باید بره، تا حد مجازات حتی. بعد شما یه نفر که میگه من رهبرم و فقط منم و رسانه ایران اینترنشنال هم در خدمتش و رسانه من و تو، پیامی که رو به اون مردم داده یک پیام غیر مسئولانه است. حرف سر اینه که روز سه‌شنبه باز بگه بمونین تو خیابون، روز یکشنبه بیاد بگه اعتصاب عمومی سیاسی بکنین. هیچ کس نکرده. سه‌شنبه دوره دیگه خیابونا رو رها نکنین. خب بس هیچ هدفی دارین، قصدی دارین از اینکه اخبار رو نمیرسونین به مردم. رضا پهلوی هم در همه مصاحبه‌هاش اومد گفت جنگم تلفات داره. این دقیقاً اون گفتمانیه که باید مورد نقد قرار بگیره. مردم نیومدن واسه جنگ، لااقل همه اون مردم نمیدونستن که اونجا جنگ قراره باشه. آماده اون روز آخر نبرد نهایی نبودن، آماده تسخیر اماکن دولتی هنوز نبودن. با کدوم سازماندهی؟
و شمایی که از این تصنیم و همه جا انقدر سریع گزارش میرسه دستتون، اینایی که از این تو تصنیم اینو به شما دادن، هیچ کدومشون نمیتونستن هشدار سرکوب و قتل عامو به شما بگن. چون ما کم کم به این نتیجه میرسیم وقتی این سیاست 16 تا 23 دی شما رو مرور میکنیم، حس میکنیم اتفاقا سیاست شما بود که در قطعی اینترنت ماهواره رو به ایران رو هم قطع کرد و نذاش مردم از اخبار واقعی مطلع بشن. شما داشتید ویدیوهای کشتار رو، شما میدونستید دارید کشتار میشه و پنهان کردید و پخش نکردید و نگفتید. اتفاقا شما این که خیلی همگام با تصمیم حرکت کردین. قطع اینترنت پنهانکاری، عدم پخش کشتار پنهانکاری. میبینین؟ حقیقت به مردم گفته نشده و این مهمه چون مردم خودشون عملیات داشتن و میتونستن تصمیم بگیرن چه جوری برن و با چه آمادگی به خیابون. و این اتفاق رخ نداده چون مداح خبرنگاران ایران اینترنشنال حقیقت رو به مردم نگفتن که چطور نیروی سرکوبی که اینقدر ریزشی داشت و فروپاشی درش رخ داده بود تونست چنین سرکوبی رو بکنه، چنین جنایتی رو رقم بزنه. یا اون ریزشیاش ریزشی واقعی نبودن یا شما دروغ میگفتین. کدوم یکیش؟ چرا یکیشون به شما خبر نداد که داره چنین جنایتی سازماندهی میشه؟ همونایی که حالا میان هی تعداد کشته و اینا بهتون میدن و عمل شورای امنیت ملی و اینا، همونا اون موقع نبودن. همینا که بهتون این گزارش‌های محرمانه رو میدن، مشتاق پور محسن استفاده میکنه، یکیشون نبود بهتون خبر بده که دارن اینو کشتار آغاز میکنن تا مردم رو شما متوجه بکنید که شما به مردم اطلاع بدین که دارن میرن به این میدان مین، به یک میدان مینگذاری شده و حقشون بود بدونن. اعتماد میکنن به یک رسانه و به یک آدمی. من شما نمیگین با اعتماد ما اومدن، با اعتماد ما رفتن، ما کردیم، ما پیامو پخش کردیم، ما الان تنها رابطه با ایران هستیم. بله، رسانه اینترنشنال در مورد عدم اطلاع رسانی در رابطه فجایعی که در انتظار مردم بود در روزهای پس از پنجشنبه شریکه. اطلاعات رو داشتن، اخبار رو داشتن. در گزارشی که در مورد کهریزک عنوان میکنن نشون میده که فیلم ها رو قبل از اینکه دیگران پخش بکنن به دست اینا رسیده بوده و چنین با تأخیر این فیلم، با تأخیر طولانی این فیلم ها رو منتشر کردن. من همینجا اینم بگم وقتی داریم راجع به نقش ایران اینترنشنال و من و تو و این رسانه هایی که در خدمت یک سیاست دارن عمل میکنن و اخبار رو فیلتر شده و سانسور شده دارن برای مردم ایران پخش میکنن، یعنی مردم در واقع دارن میبینن همون صدا و سیمای جمهوری اسلامی هنوز هیچی نشده اینجا شکل گرفته، هیچ صدای دیگه ای توش نیست. همینا برای تشخیص این که مردم بفهمن چی داره میگذره کافیه. دیدن که چگونه رفتار میشه باهاشون، دیدن که با صداهای گوناگون توی اون جامعه چجوری برخورد میشه، چجوری فیلم ها سانسور میشه، چجوری تو خارج از کشور صداگذاری میشه و غیره. اینجاست که نقش رسانه رو داریم روش تاکید میکنیم و تأثیرش که میتونه فاجعه بار باشه. یعنی مردم گام هایی که لازمه برای انقلاب رو این رسانه ها آنقدر ساده کردن براشون که اتفاقاً بسیار راحت میتونه جمهوری اسلامی با همون سیستم نظری که اینا ایجاد کردن یک شکست رو تحمیل بکنه، یک شکست روحی رو، یک استیصال روانی رو. ولی بهشون میگه خب دیدین چی شد؟ ترامپ که نیومد، اونم که نیومد، این همه شما هزینه دادین چون شما سادهش کردین. مردم هم همینجوری میبینن دیگه، فکر نمیکنن که مراحل این پیشرفت داشت خودش ارگانیک پیش میرفت تا وقتی رضا پهلوی فراخوان نداده بود. دوستان عزیز، مردم تو خیابون بودن، بله، جمهوری اسلامی میزد میکشت، قطعا اگر به جایی میرسید که دیگه نمیتونست تحمل بکنه، کما که روز پنجشنبه این اتفاق افتاد، بله، اما آن اتفاقی که روز پنجشنبه و جمعه افتاد، در بیخبری نگاه داشتن مردم از سوی ایران اینترنشنال، پیام‌های بعدی رضا پهلوی که اصلا نشانی از سرکوب درش نیست و انگار همه چیز عادی است، عادی سازی فضا و دعوت از مردم برای حضور خیابانی بار دیگر، مسائلیش که باید سرش حرف زده بشه. باید سرش حرف زده بشه که چطور میشد جلوی این فاجعه رو گرفت. میشد گرفت، بله، برای روز جمعه میشد. روز جمعه میشد حتی از مردم خواست از خونه هاشون بیرون نیان موقتا.
میشد روز جمعه از مردم خواست که فقط از پشت بوناشون فریاد بزنن و شعار بدن. میارزید اون همه جان که یک روز تظاهرات رو عقب بکشیم تا فکر شده تر عمل بکنیم؟ قطعا میشد اگر این مردم سازماندهی داشتن رو، دلشون رو به یک رهبری دروغین که فاقد حداقل نقشه و استراتژی برای این مسیر هست رو بشناسن، دیگه بدونن دنبال چه کسی را بیفتن و به چه کسی اعتماد بکنن. این درسیه که ما به این خونهایی که ریخته شده بدهکار هستیم که بگیریم از این وضعیت، که اجازه ندیم فردا این اتفاق بار دیگه بیفته. ما مسئول هستیم که انقلاب رو با حداقل هزینه پیش ببریم و برای اون باید برنامه ریزی بکنیم برای حفظ این جانها، برای مقابله با دستگاه سرکوب، برای ایستادگی جلوشون جایی که لازمه و اون جایی که لازمه رو ما تعیین میکنیم و اون زمان رو این مردم باید تأمین بکنن. خیلی ممنونم که تا اینجای برنامه با من بودین و این برنامه رو دنبال کردین. من میدونم که این روزها هممون نمیدونم حتی میتونم محقم بگم حالمون خوب نیست یا نه. وقتی اون قتل عام و اون کشتاری که رخ داده در ایران رو که دیگه ما حتی تحمل دیدن برخی از صحنه‌هاشو نداشتیم، آنقدر که این جنایت فجیع و بزرگ بود، دلم میخواد با شما مطرح کنم. گاهی اوقات فکر میکنم در مقابل درد و رنجی که اون آدم اونجا میکشن اصلا چقدر مهمه که ما بیایم اینا رو بگیم. و باز فکر میکنم ما حق نداریم از گفتگو و بحث سیاسی و نقد سیاسی غافل بشیم. سرنوشت هر اتفاقی در ایران منوط به گفتگوهایی است که ما امروز میکنیم و راه حلایی که ما اتخاذ میکنیم، نه مای فردی، همه این جامعه، همه اون مردم و ما جزئی از اون. برای مهمه که صدامون ما میتونیم که لااقل به عنوان بخشی از این جامعه صدای خودمون رو داشته باشیم، حرفهای خودمون رو بزنیم و آرزوهای خودمون رو زندگی بکنیم، چیزی که من میدونم خاص اکثریت مردم ایرانه. ممنون که ولتاژ رو به دوستانتون معرفی میکنین. اگه برنامه رو دوست داشتین لایک و کامنت یادتون نره. مرسی از همتون و دلم میخواد بخوام دوباره که مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشین.